تا حالا دقت کردین پشت عطرهای موفق یه داستان 100 ساله و لوکس قرار داره؟ امروز میخوایم در مورد برند مونبلان و 2 تا عطر محبوب زنانش یعنی سیگنچر و لیدی امبلم با هم صحبت کنیم. ببینیم این 2 تا رایحه حرفی واسه گفتن دارن یا نه. پس با من همراه باشید. سلام، خیلی خوش اومدین به ویدیو دیگه. با من نازی هستم و اینجا کانال پرفیونازه. این 2 تا عطر واقعا شیشهشون منو جذب کردش. یعنی وقتی شیشه این 2 تا عطر رو دیدم خیلی دوست داشتم بدون اینکه اصلا بدونم چه رایحه‌ای داخلشه این عطرها رو خریداری کنم. ولی خب از اونجایی که هیچ وقت ریسک نمی‌کنم 2 تا مسافرتیشو خریدم و حالا در ادامه با هم دیگه رایحه‌هاشون رو تست می‌کنیم. جالبیش اینجاست که این برند یک برند آلمانیه. تقریبا برای 119 سال پیشه و 3 نفر که یکیشون تاجر بوده، یکیشون بانکدار بوده و یکیشون مهندس میان و خودنویس در واقع تولید میکنن. الان انتظار داشتیم بگم عطر تولید میکنن، نه، خودنویس برای اولین بار یک خودنویسای لوکسی رو تولید میکنن که خب اون موقع خودنویسا رو تو جوهرهای جدا میزدن و ازشون استفاده میکردن، ولی خب این 3 نفر میان و خودنویسای طراحی میکنن که جوهر داخلشون قرار میگرفته. برند خودشون سال 1906 در هامبورگ آلمان تأسیس میکنن و باید بهتون بگم اون موقع فرانسوی زبان لوکس و اشرافی دنیای مد و فشن بوده. به خاطر همین برای اینکه برندشون دیده بشه و یه جورایی بدرخشه اومدن یک اسم فرانسوی برای برندشون انتخاب کردن، یعنی مونبلان، بلندترین قله رشته کوه آلپ. و جالبیش اینجاست که لوگوی این برند هم یک ستاره 6 پر سفیده که خودش نشون دهنده اون قله برفی هستش، یعنی نمای بالای کوه در واقع مونبلان و اون قله برف گرفتشه. حالا یه عددی میان روی اون سره خودنویسا درج میکنن، البته توی نسخه های لیمیتد ادیشن و اونهایی که یه حالت کلکسیونی دارن عدد 4810 و اون هم نشون دهنده بلندی در واقع کوه مونبلان هستش. البته کارشون فقط تولید خودنویسای لوکس بوده و باید بهتون بگم خودنویساش از 50 میلیون قیمتشون شروع میشه و بعد از اون سال 1993 میشن زیر مجموعه برند لوکس سوئیسی ریچموند و از اونجا به بعد دیگه توی کلکسیونشون میتونم بگم عطر رو اضافه میکنن، ساعت رو اضافه میکنن و وسایل چرمی مثل کیف و کفش. سال 2001 وارد دنیای عطر میشن. اولین عطرشون هم یک عطر مردونه بوده به اسم پرزنت و در سال 2002 اولین عطر زنانه خودشون رو به اسم پرزنت اون فمه رو وارد بازار میکنن. تا الان 43 تا عطر وارد بازار کردن که خب جدیدترینشون هم برای سال 2025 هستش. بریم سراغ عطر لیدی امبلم که برای سال 2015 هستش و خودش در واقع اون شیشه‌اش طراحی شبیه لوگوی این برند هستش. به نظر من خیلی جذاب، خوشگل و زنونه هستش و رایحه‌اش هم همونطور مثل خودش همونجوری جذاب و زنونه هستش و فکر می‌کنم تو مارکت ایرانی نسخه 75 میلش بیشتر موجود هستش و یک عطر گلی میوه‌ای و پس زمینه چایپری داره. از این دو تا نسخه دیگه هم داریم که یکیش الکسیره و یکیش هم لئوه، حالا لو یا لئو، ولی اسمش رو براتون میذارم. نسخه الکسیر یک نسخه گرمی هستش که مناسب مجالس خاص یا برای زمستونه و اون یکی نسخهش یکم خنک‌تر و تابستونی‌تر هستش. و نسخه لیدی امبلم هم که یک نسخه معتدل کاملا روزانه هستش، عطری کاملا زنونه، گلی و شیرین و با نوت روز. شیرینیش خیلی جذاب و جالبه و اونقدری زیاد نیستش که شما احساس کنید فقط این رو باید زمستون ازش استفاده کنید. مناسب برای سر کار و اداره و محیط هایی که دوست دارین ظاهری زنانه و مؤدبانه داشته باشین. از نظر پخش بو و سیاژ باید بهتون بگم یک عطر کاملا متوسطی هستش، یعنی پخش بو و سیاژ خیلی بالایی نداره. ماندگاریش روی پوست من تقریبا 4 ساعت بودش و روی لباس متاسفانه منو ناامید کردش، زیاد روی لباس ماندگاری نداشتش. حالا اگه تجربه ای دارین در مورد این عطر حتما توی کامنت ها بنویسین، میخوام ببینم که موندگاری اون برای شما چجوری بوده. قیمتش که داشتم تو سایت های مختلف نگاه میکردم قیمتاش یه ذره بالا پایین میشد. پایین ترین قیمتش $24 بودش تا $112. باید بهتون بگم توی ایران شما میتونید نزدیکای $60 $50 هم 75 میلش رو پیدا کنید. کاملا عطر سیفیه واسه هدیه دادن، یعنی به نظر من برای 30 سال به بالا راحت شما هم میتونید برانبایش کنید هم میتونید هدیه بدین، چون اکثرا خانم‌ها عطرای شیرین و گلی رو
دوست دارن. عطر تقریبا شیکی هستش و بوش جوری نیستش که شما بگید من این بو رو شنیدم. معمولیه ها، یعنی یک عطر گلی معمولیه، ولی اونجوری نیستش که بگیم بوش رو شنیدم یا از مود افتاده. به نظر من عطر شیکیه. در مورد آکورداش بهتون بگم مشکی، پودری، چوبی، گلهای سفید و ادویه‌ای گرم. نوت‌های اولیه‌اش باید بهتون بگم نوت ساکه که فکر میکنم تو ایران به عنوان شراب ساکی میشناسنش، همون نوشیدنی ژاپنی که از تخمیر برنج به دست میاد. نوت ساکه، فلفل صورتی و گریپ فروت هستش و نوت‌های میانی شیاس، انار و روز که اینجا روز خیلی نقش زیادی رو بازی میکنه. نوت‌های پایانیش هم مشک، چوب صندل و کهربا هستش. من نسخه 10 میل مسافرتیشو تهیه کردم و بعد بهتون بگم این نسخه های 10 میل واقعا برای یک مسافرت یک هفته‌ای واقعا ایدئال هستن. یعنی شما لازم نیست که اون شیشه بزرگ عطر رو با خودتون ببرین، توی یه دونه از این شیشه های 10 میل عطرتون رو پر کنین، قشنگ یه هفتهتون رو جواب میده. البته به شرطی که دوش نگیرید باهاش. بچه‌ها اولش که اسپری میشه فوق‌العاده نمیتونم بگم خیلی شیرین سنگینه ها، ولی شیرینه. اگه به عطرهای شیرین یا گلی علاقه ندارین اصلا سراغ این عطر نرین، ولی عطری هستش که معمولا خانوما میپسندن. اولش که میزنین اون گریپ فروت و اون فلفل صورتی رو قشنگ میتونید احساس کنید، ولی یواش یواش رفته رفته اون نوت روزش بیشتر خودش رو نشون میده. من نوت یاس رو نتونستم داخل این عطر پیدا کنم. بوی شیک و تمیزی داره، من دوستش دارم. یعنی از اون عطراست که فکر میکنم شیشه بزرگش رو خریداری کنم. قبل از اینکه بریم سراغ عطر سیگنچر، اگه هنوز کانال رو سابسکرایب نکردین حتما سابسکرایبش بکنید، چون انگیزه خیلی زیادی به من بدین برای درست کردن ویدیوهای بعدی. ممنونم. خیلی خب بریم سراغ عطر سیگنچر که به معنای امضا هستش و به نظر من واقعا امضای خود مونت بلانکه. در مورد اسمش هم باید بهتون بگم، به انگلیسی مونت بلانک تلفظ میشه ولی به فرانسوی مون بلان. حالا ما همون مون بلان رو میگیم. امیدوارم که ناراحت نشن آقایون آلمانی که البته خدا بیامرزتشون دیگه تا الان. سیگنچر بچه‌ها عطر متفاوتیه، از اون دسته عطراست یا شما خیلی خوشتون میاد یا اصلا بدتون میاد، متنفر میشین یا میگین اصلا دیگه نمیخوام یه شیشه دیگه شو بخرم. و بعد بهتون بگم من خودم خیلی شیشه شو دوست دارم، یعنی مثل یک تیکه یخ، نمیدونم فکر میکنم احساس میکنم که میخواستن در واقع همون یخ و برف و کریستالای یخی رو نشون بدن و باز اون برند خودشون رو به رخ بکشن. شیشهش خیلی بامزه است، یعنی از اوناست که به شما حس اینو میده که آقا توی من یک رایحه خوشبو و ملایم قرار داره. بعد بهتون بگم دو تا نسخه دیگه هم این عطر داره، یکیش ابسولو هستش و یکی هم الکسیر. نسخه ابسولوش یه نسخه گرم و میوه‌ایه که برای مجالس خاص و شب درست شده و اون یکی نسخه الکسیر گرم هستش و برای زمستون و باز هم مجالس خاص درست شده. نسخه سیگنچر یک نسخه معتدل هستش، کاملا روزانه است و باید بهتون بگم سیاج و پخش بوش و ماندگاریش نسبت به لیدی امبلم خیلی بیشتر و بهتره. و قبلا هم بهتون گفتم از اون عطراییه که یا شما عاشقش میشین یا اصلا نمیتونین تحملش بکنید. پس حتما قبل از اینکه خریداریش کنید تستش بکنید. هر کسی یه برداشتی از این عطر داره. یک سری از افراد میگن یک عطر مارشمالویی وانیلی، یک سری میگن فقط بوی آب غم میده. نمیدونم آب غم چه بویی میده، ولی به هر حال عطری هستش که هر کسی یه حس بویایی ازش میگیره و این جذابه. ولی خب وقتی روی لباس میمونه عطری هستش که دوست دارین اسمش رو از بقیه بپرسین، وقتی میمونه خیلی جذاب‌تر میشه. بچه‌ها این عطر معمولا 90 میل عرضه میشه توی ایران و باید بهتون بگم قیمتش از $70 هستش تا $140، ولی توی ایران باز فکر میکنم همون بین 50 تا $60 باشه. از نظر من یک عطر دخترونه، یعنی رنج سنیش احساس میکنم نسبت به لیدی امبلم پایین تره و از اون عطراییه که من بوشو تا حالا جایی نشیدم. یه عطر متفاوته. حتما باید به گل یلان یلان علاقه داشته باشین. یک بوی خاص
خوراکی طور داره، شیرین، خامه‌ای. اگه به این بو علاقه نداشته باشین مطمئن باشین از این عطر خوشتون نمیاد. خب بریم سراغ آکوردهای این عطر. وانیل، گلی، مرکبات مشکی، شیرین، پودری، گلهای زرد و کهربا. بچه‌ها نوت اولیه‌اش کلمنت‌های یا همون نارنگی یافا. وقتی اسپری میکنی دقیقا اون بوی نارنگی یافا رو احساس میکنه. نوتای میانیش مگنولیا، یلانگ یلانگ و گل 100 تومانی. بچه‌ها یلانگ یلانگ خیلی بیشتر از گل 100 تومانی و مگنولیا تو این عطر خودشون نشون میده. نوت پایانیش هم وانیل و مشک سفید و بنزوئین که بنزوئین هم بیشتر برای ثبات این عطر هستش و ماندگاری این عطر رو بالا میبره. وانیل هم خیلی نقش خوبی تو این عطر داره. اون عطر رو خوشمزه و خوردنیش کرده. میگم بعضیا هم حس مارشمالویی ازش میگیرن. به به بچه خیلی سبکتر از لیدی امبلمه، خیلی سبکتر و ملایمتر و شیرینیش هم یکم کمتره. عطر از نظر من خاصیه، خوشبوه. اولش که اسپری میکنید قشنگ نارنگی ماندارین رو کنار اون شیرینی میتونید احساس بکنید و یواش یواش گل یلانگ یلانگ جانشینش میشه. گفتم گل یلانگ یلانگ توی عطر یه جوری هستش که اونا رو خامه‌ای و خوشمزه میکنه کنار اون وانیل. البته بهتون بگم فکر نکنید الان میرید یک عطر خیلی خوشمزه و خوراکی طور و وانیلی طور شدید میگیرید و نه، بیشترین چیزی که از اون حس میشه گلی بودن، شیرینی و اون حالت خامه‌ای بودنشه. عطر خوشبوییه ولی از اون عطراست که حتما باید امتحانش بکنید. به نظر من یک عطر روزانه ملایم دخترونه برای کسایی که میخوان دانشگاه برن و حتی سر قرار برن دوست دارن متفاوت باشن. خیلی سبک و میگم واقعا اون شیشش گواه رایحه داخلشه. من که خیلی دوستش دارم. قشنگ دوتا وایب جدا دارم. بچه‌ها اگه از این دوتا عطر استفاده کردین حتما نظراتتون رو تو کامنت ها برای من بنویسید ببینم تا چه حد با من موافق هستین و همینطور دوست دارم بدونم که از کدوم قسمت های ویدیو من خوشتون میاد. اون قسمتی که عطرا رو میگم یا اون قسمتی که تاریخچه عطرا رو میگم و دوست دارین چه چیزایی رو توی ویدیو اضافه بکنم. حتما توی کامنت ها به من بگین. شاد و خوشبو باشین. خدا نگهدار.